تو این مجموعه از ویدیوها قصد داریم با هم بریم سراغ کتاب‌های مهم حوزه میکس و مسترینگ و مهندسی صدا. این کتاب‌ها رو با هم ورق بزنیم و در مورد نکات مهمش صحبت کنیم. سعی می‌کنم ویدیوهای این مجموعه خیلی طولانی نباشه، در عین حال پربار باشه و هر کدومش یک نکته مهم و آموزنده رو براتون در واقع رمزگشایی کنه. اولین کتابی که تو اولین ویدیو میخوام در موردش صحبت بکنم کتاب The Mixing Engineer's Handbook هست که نوشته بابی اوسینسکی است. این کتاب یکی از کتاب‌های قدیمی حوزه میکس و مسترینگ و یکی از کتاب‌هایی که خودم به شخصه خیلی بهش علاقه دارم. دلیل علاقه من به این کتاب بیشتر برمیگرده به مصاحبه هایی که نویسنده در جای جای کتاب و در خلال مطالبی که بیان میکنه اضافه کرده و این مصاحبه ها در واقع با مهندسین میکس انجام شده که مهندسینی هستن با سابقه و قدیمی. خود کتاب هم قدیمیه و این نکته به ارزشمند بودن این کتاب خیلی کمک کرده به نظر من، به دلیل اینکه اصولاً مهندسین میکسی که در دوران آنالوگ میکس و مسترینگ رو یاد گرفتند و تو اون دوره بیشتر کار کردن، فلسفه و دید درست‌تری پیدا کردن نسبت به کار مهندسی میکس و همونطور که الان هم می‌بینیم تعدادی از بهترین میکس‌های تاریخ موسیقی در دهه 80 میلادی انجام شده، زمانی که کامپیوتر و دنیای دیجیتال اصلا نبود. دلیلش برتری ابزارهای آنالوگ نسبت به دیجیتال نیست، برتری نوع نگاه و دید درست‌تر مهندسین میکسی است که اون موقع در واقع سر کار بودن. الان هم مهندسین میکس خوب زیاد داریم، اما اون موقع اکثر مهندسین میکس پختگی و بلوغ بیشتری داشتن و مصاحبه هایی که تو این کتاب هست ارزش خیلی زیادی به این کتاب داده. اینجا فصل 2 کتاب، صفحه اول فصل 2 این کتاب هست که یه نکته بسیار بسیار مهمی در بر گرفته شده تو این صفحه. من دوست داشتم تو این ویدیو راجع به این مسئله صحبت کنم. دلیلش اینه که نکته‌ای که اینجا داره بهش اشاره میشه مشکل خیلی از بچه هایی هست که تازه کار هستن تو زمینه میکس و مسترینگ و مطلب اینجاست که توی این صفحه مصاحبه ای آورده شده از یک مهندس میکس. تو این مصاحبه این مهندس داره میگه که من فکر میکنم یکی از چیزهایی که به من به عنوان یک مهندس میکس کمک کرده و خیلی های دیگه که مشابه من هستند هم فکر میکنم که همین کمک رو گرفتند، اون اینه که در واقع یک مسئله هست که من بهش میگم داشتن ویژن. ویژن در فارسی ما بهش میگیم بینش یا شاید بشه بصیرت هم معنیش کرد. یعنی یک چیزی رو شما تو دنیای فیزیکی، مثلا فرض بکنید این رو شما تو دنیای فیزیکی الان تو دستتون دارید، خب این نیازی به بینش نداره، ولی اگر این وجود نداشته باشه الان به صورت فیزیکی جلوی شما، اما شما تو ذهنتون بتونید یک دید درست و یک تصور درستی از اون داشته باشید، اینجا ما میگیم که شما بینش درستی دارید. ویژن به این معنیه. حالا اینجا داره اون مهندس میکس میگه که یکی از چیزایی که به من به عنوان مهندس میکس کمک کرده و فکر کنم خیلی های دیگه هم که موفق بودن توی میکس و مسترینگ مشابه من اونها همین رو داشتن، چیزی هست که من بهش میگم داشتن ویژن یا داشتن بینش. من همیشه سعی میکنم قبل از اینکه یه میکس رو شروع بکنم یک ویژن یا یک بینشی نسبت به اون داشته باشم. یعنی چه؟ یعنی به جای اینکه فوری شروع بکنم به صورت تصادفی فیدرها رو بالا پایین کنم، EQ یا هر افکت دیگه ای رو در واقع امتحان بکنم ببینم که چه نتیجه‌ای بهم میده، از قبل بینش داشته باشم، یک ویژن داشته باشم که میخوام به کجا برسم و در واقع چشمانداز من توی اون میکس چی هستش. بعد نویسنده کتاب میاد توضیح میده توی یک پاراگراف دیگه که بسیاری از میکسمن‌های موفق میتونن
قبل از این که یک پروژه رو میکس و مستر بکنن، نسخه میکس شده اون پروژه رو تو ذهنشون بشنون و در واقع این حالا با داشتن تجربه به مرور به دست میاد. این دقیقاً نقطه ضعف بسیاری از مهندسین تازه کار فعلی هست، مخصوصاً با وجود دنیای دیجیتال که شما بلافاصله پروژه پلاگین ها رو میتونید به سرعت لود بکنید و هر کدوم از این پلاگین ها حالا رنگ و آب مخصوص به خودش رو داره و معمولاً بچه ها به جای اینکه قبل از شروع کار تو ذهنشون تصور کنن به کجا میخوان برسن، شروع میکنن پلاگین ها رو اینسرت کردن، ناب ها رو پیچوندن، بالا پایین رفتن یا به اصطلاح عوام و رفتن با پلاگین ها و فیدر ها و ناب ها تا ببینیم چی میشه. اما تو این صفحه از این کتاب ارزشمند داره توضیح میده که قرار نیست ما بیایم همینجوری با پلاگین ها و افکت ها کار کنیم ببینیم چی میشه. ما از قبل میدونیم قراره به چی برسیم، مقصد ما دقیقا مشخصه و تو سرمون تو ذهنمون نسخه میکس شده اون صدا یا اون پروژه رو میشنویم. بعد با ابزارها و دانشی که داریم اونچه که در سرمون شنیدیم رو میسازیم، خلق میکنیم در دنیای واقعی. اگر به این نوع ویدیوها علاقه‌مند هستید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و نظرتون رو در مورد این مجموعه از ویدیوها و این نکته‌ای که تو این ویدیو گفتیم تو کامنت برام بنویسید.